سلام، من محمود هستم و شما خوش اومدید به بورد گیم باکس. امروز با اولین ویدیو گیم پلی در خدمت شما هستم. گیم پلی بازی جذاب آرت سوسایتی که قبلا این بازی رو ریباکس کردم و شما میتونید از روی لینکی که روی صفحه میاد ریباکس این بازی جذاب رو ببینید و با قطعات بازی آشنا بشید. امروز من و پرستو قراره که به صورت 2 نفره این بازی رو بازی بکنیم و امیدوارم که شما رو همراهی کنید تو این بازی جذاب و ببینید که چه اتفاقاتی میفته. در بازی آرت سوسایتی ما هر کدوم قراره که گالری خودمون رو پر از تابلوهای نقاشی کنیم و تابلویی که خریداری نمیشه به موزه سپرده میشه و به همین دلیل ارزشش بالا میره. همین داستان میتونه بازی رو بسیار چالشی بکنه و در آخرین لحظه برنده بازی رو جابجا بکنه. بریم با هم گیم پلی بازی جذاب آرت سوسایتی رو ببینیم. بورد گیم باکس. خب ما چیدمان بازی رو انجام دادیم و هر کدوم یک پلی بورد داریم. از بین 4 تا تایل اولیه بازی به صورت رندوم هر کدوم یک رو برداشتیم که باید این تایل رو به صورتی قرار بدیم در واقع پلی بوردمون که 1 یا 2 تا از این ستاره ها رو بپوشونه، که برای مثال من به این صورت میذارم و پرستو به اون ترتیب. 4 تا کارت مزایده داریم، کارت اولیه مزایده که من اینها رو بر میزنم و بازیکنی که عدد بزرگتر بهش بیفته در واقع شروع کننده مزایده هست. خب الان پرستو میشه شروع کننده مزایده. پرستو باید به تعداد بازیکن ها به علاوه 1 تایل رو برگردونه و به این ترتیب مزایده رو شروع کنه. این کارت ها اینجا میمونه. اگر زمانی اتفاق بیفته که شماره های ما یکسان باشه، به هر صورت این 2 تا کارت اولیه شماره‌شون فرق میکنه و به این ترتیب برنده اون دور مشخص خواهد شد. خب پرستو شروع کن. بله خیلی خوب. ارزش 6 7. خب عالی. همزمان با هم برمیگردونیم 1 و 3. خب پرستو میتونه اول تایل رو انتخاب کنه. من اینو برمیدارم و بذارم اینجا. با یه دونه در تماس هستش. بله. من یه دونه از اینا فعلا میذارم اینجا. بسیار. این قسمتی که در این بخش هست در واقع اسیستانت شماست که شما میتونید یک تابلو نقاشی رو یا یکی از کاشی‌های امتیاز رو اونجا قرار بدید تا در دورهای بعدی استفاده کنید. منم این تایل رو برمی‌دارم و این تایل رو اینجا میگذارم. خب این تایل در واقع به موزه سپرده میشه و نشانگر مخصوصش فکر کنم 6 بود. از پشتش مشخص 7 بود و میاد و در جایگاه 7 قرار میگیره. خب دور بعدی من انتخاب خواهم کرد. من ترجیح میدم که یک تایل 5 رو اضافه تا وقتی که همه تایل نذاشتم اینا رو بر نگردونیم و یه دونم 6 و به این ترتیب میتونیم انتخاب کنیم. همه چیز بر وفق مراد پرستوست. خب با هم برگردونیم 6 و 5 من انتخاب میکنم. خب من این تایل رو برمیدارم و این رو به این ترتیب اینجا میذارم. من اینو برمیدارم و اینو به این ترتیب میذارم اینجا با 2 تا در تماسه. بله. به همین خاطر من یه دونه از این 2 تایی‌ها میذارم اینجا. بسیار. خب مجددا این تایل قرمز در واقع به موزه سپرده میشه، یک تایل شماره 4 و بنابراین تابلو پورتره به 11 میرسه. خب برگردیم. خیلی همونی.
برگردونیم. 7 و 4. خب پس تایل رو من انتخاب میکنم. من این تایل رو میذارم در اینجا با یک قاب همشکل در واقع مجاور هست و یک تایل یک دونه ای رو فعلا اینجا قرار میدم. خب منم از بین این دوتا این رو انتخاب میکنم و اینو میذارم اینجا. خب این تابلو زرد رنگ با ارزش 5 به موزه سپرده میشه و نشانگرش در جای خودش قرار میگیره. بسیار خوب. من ترجیح میدم که این بار از 2 تا تابلوی 5 استفاده کنم و یک تابلوی 7. به این ترتیب. خب برگردونیم. خب توی این لحظه الان هر دو 8 رو داریم ولی در واقع کارت مزایده قبلی من بیشتر هست، برای این باز من میتونم انتخاب کنم. من ترجیح میدم که این تایل رو انتخاب کنم و این رو اینجا بذارم. جالب بود، فکر میکردم تایل دیگه رو انتخاب میکردیم. من این رو انتخاب میکنم. اینو میذارم اینجا با یه دونه در تماس. من یه دونه از این دارم و نمیتونی اونجا بذاری؟ نه میتونم. میخوام دوتا رو بدم و یه دونه دوتایی بگیرم. امکانش هست؟ بله در هر لحظه از بازی میتونی کار انجام بدی. یه دونه دوتایی میذارم اینجا. خب من این توضیح بدم. اگر که ما 2 تا قاب کنار همدیگه داشته باشیم یک مزیتی داره و اون همینه که میتونیم از این 2 یا چند تا قاب همشکل داشته باشیم از این تایل های امتیاز برداریم. ولی اگر که رنگ اون تابلوها یا در واقع نوع اون تابلوها با هم یکی باشه در شمارش نهایی اونها محسوب نخواهند شد. این کارت در واقع تایل 5 میره به موزه و نشانگرش میره در و اینجا 5 پره میاد روی 6. میاد خونه قبلیش. میاد رو 4. میاد. آره اینم نکته جالبیه. اگر که به هر نحوی 2 تا نشانگر تابلوهای مختلف در یک خونه قرار بگیره اون نشانگر جدید به خونه قبلی اون شماره در واقع میرسه و قرار میگیره اونجا. من تایل 6 رو انتخاب میکنم. یه دونه 7 و یه دونه دیگه 6. عالی. یازده و 9. خب من ترجیح میدم که این تایل رو بردارم، این رو اینجا بذارم و در واقع با یک قاب همشکل مجاور هست. منم این تایل رو که دارم میدم و یک تایل دوتایی برمیدارم و اون تایل دوتایی رو میگذارم اینجا. خب منم اینو برمیدارم و میذارم اینجا. این با 2 تا تایل در تماسه. من یه دونه از اینا میذارم اینجا. خب به این ترتیب تایل زرد رنگ با ارزش 7 میاد در موزه و 7 تا اضافه خواهد شد. خب بریم یه خود بازی رو هیجان انگیز کنیم. تایل بزرگ، تایل 8، تایل 9 و یک تایل 8 دیگه. خب پس میتونم خواهش کنم این رو بذاری پایین تر این مقدار که اینجا جا باشه براش و تصویر هم باشه. خب چه تایلای بزرگی تایل بزرگ دقیقا. خیلی سخت تصمیم گیری. من که حقیقتا ترجیح میدم هیچ کدومشو برهم. الان که فکر می‌کنم شاید بهتر بود کوچیک‌تر انتخاب می‌کردم. خیلی خب بریم. یک منو کاملا سعی کردی تصمیم گیری نکنی الان.
دقیقا. خب داستانی خود سخت میشه اینجا، چون که جدی انتخاب سختیه. نمیدونم واقعا چرا این تایلای بزرگ رو گذاشتی. گفتم خود هیجان بازی رو زیاد کن. خب من این رو برمیدارم و به این ترتیب این رو میذارم اینجا. فکر میکنم بهتر باشه من اینو بردارم. نه اینو بر نمیدارم. چرا آخه این کار کرد؟ شما در این بازی میتونید هر مقدار که زمان لازم دارید صرف کنید، تالها رو تست کنید. در رولبوک بازی هم همین رو به وضوح ذکر کرده که تا وقتی که بازیکن تصمیم نهاییش رو نگرفته، این زمان و وقت رو داره که همه تایل‌ها رو تست کنه و بهترین گزینه رو انتخاب کنه. من اینو میذارم اینجا. خیلی خوب، پس تابلوی 9 در رنگ قرمز به موزه سپرده میشه و 11 تبدیل میشه به 20. خب نوبت منه. من برخلاف تو این دفعه میام سراغ تایل های کوچیک. همشون رو 4 انتخاب میکنم. بسیار عالی. خب پس تو 4 تا تایل 4 رو گذاشتی. 3 تا تایل 4. 3 تا تایل 4. دقیقاً. خیلی خوب. دوازده و 10. جالبه همیشه تو بیشتر از من انتخاب کنی. من این تایل رو میذارم اینجا و یه دونه تایل یک دونه‌ای باید بردارم که فعلا اینجا میذارمش. منم اینو انتخاب میکنم. اینو میذارم اینجا و یه دونه در تماس یه دونه تایل یه دونه‌ای برمیدارم و همینجا میذارم. خیلی عالی. و اینم 4 تا یک. خب برای تاره بزرگ اومده ایم. میکنی دوباره؟ یه دونه همچه علاقه به این تایلای بزرگ داری؟ 6 و یه دونه 5 که به این ترتیب برمیگرده. خب خب بر صنف عدد بزرگتری داریم. من اینو انتخاب میکنم و اینو میذارم اینجا و یه دونه در تماس. من فعلا یه دونه برمیدارم و همینجا میگردم. خب یکی از استراتژی هایی که توی این بازی میتونید استفاده کنید اینه که تابلویی که انتخاب میکنید باید حواستون به اون ارزش تابلوها در واقع اون برد اصلی باشه که حالا در ادامه که خواستیم امتیاز شماری کنیم توضیح میدم بهتون. من توی این لحظه ترجیح میدم که قیمت و ارزش تابلوی قرمز بالاتر بره و بنابراین من این آبی رو برمیدارم و آبی رو میذارم اینجا با 2 تا تابلو در تماسه. و من یک تایل 2 تایی برمیدارم و این تایل 2 تایی رو بذارید افقیشو بردارم، عمودیشو بردارم، میذارم اینجا. این تابلو قرمز به موزه سپرده میشه و 6 تا ارزش دیگه بهش اضافه میشه، میاد روی 26. تابلوهای کوچک. خب
خیلی سخته تصمیم گیری. دقیقا. دوست نداشتی انتخاب کنی؟ می‌خواستم انتخاباتو انجام بدی. خب اوضاع اصلا در وفق مراد من نیست. خیلی سخته واقعا. من توضیح بدم چرا سخته. ببینید من آبی اینجا این تابلو دارم و من اینجا نمیتونم بذارم یا ترجیح میدم نذارم چون امتیاز آبی رو توی این متن دست میدم. قرمز در اینجا و اینجا دارم، باز اینجا هست که البته اصلا اون هیچ کدومش جا نخواهد شد، ولی با این حال شاید ترجیح بدم که این رو بردارم و اینجا قرار بشم. فکر نمی‌کردم اون انتخاب کنیم. از اونجایی که من برخلاف تو ترجیح میدم که پورتره یکم امتیازش بیاد پایین متعادل بشه با متوقف بقیه. بشه. من اینو برمیدارم و اینو میذارم زبان بکنم اینجا بذارم. خب یه تابلو 3 تابلو آبی 3 به موزه سپرده میشه و عدد 11 میشه. میاد توی جالبه 11. که منظره عقب مونده اصلا نیست. اصلا نیست تو هیچ کدوم از. خب من ترجیح میدم که نفع 2 تا 4 انتخاب کنم و 3 تا 4 انتخاب کنم. سیزده و 12. خب من این تایل انتخاب میکنم و میذارمش اینجا. دقیقا همون که من میخواستم انتخاب کنم. باشه پس منم مجبورم اینو انتخاب کنم. اینو میذارم اینجا و تابلو منظره بالاخره به با یه دونه در تماسه. بله. من اینو میدم و یه دونه دوتایی برمیدارم. این دوتایی رو میکنم بهتر باشه که بذارم اینجا. نه اینجا نه بذارم اینجا. اینجا نمیذارم به خاطر اینکه این قسمت که مشخص شده خط دید هستش امتیاز متفاوتی داره. دقیقا. خب پس بس تو این تابلو سبز رنگ 4 رو بالاخره میاد اونجا و او. اصلا جالب نیستم به هیچ وجه. چهار و 6. من اینو برمیدارم میذارم اینجا با یه دونه در تماسه. من یه دونه از اینا رو میذارم اینجا. صبر کن ببینم این خط افق نه اینجا نمیز ترجمه میدم اونجا نذارم. فعلا میذارم هم اینجا. بسیار خوب. خیلی سخت شد. من ترجیح میدم که اینو بردارم و اینو بذارمش اینجا با یه دونه در تماسه. من یه دونه رو میدم و یه دونه دوتایی برمیدارم و این دوتایی رو میذارم به این ترتیب اینجا.
با امتیاز 5 میره اینجا و این 12 میشه 17. خب من ترجیح میدم یه خورده بیام سراغ تایل کوچیکتر. 4 و شاید یه دونه 5. خب اصلا از این شرایط راضی نیستم. 7 برای انتخاب کنم. من اصلا دوست نداشتم انتخاب کنم. در واقع اولین دفعه انتخاب کنم. احتیاج دارم این مقدار فکر کنم. حتما. من اینو برمیدارم. اینو میذارم اینجا. با یه تایل در تماسه. درسته. اینو من میدم و یه دونه از این دوتایی ها میذارم اینجا. خب منم این تایل رو من میدارم و میذارمش اینجا. یه تایل قرمز دیگه با از 4 میاد و 26 رو به 30 تبدیل میکنم. پورتره همونطوری بره جلو. دقیقا. اوه 3 تا 5. 5 انتخاب میکنم. اصلا یه دفعه هم برمیگردونم که اوه کاملا ابراز ناخرسندی میکنم از این 5 تا تایل. خیلی خوب. یازده. پس باید انتخاب کنم. احساس میکنم ترجیح میدادی واقعا من انتخاب کنم اوله. بیشتر ترجیح میدم تایلای دیگه انتخاب میکردی. خب از اونجایی که واقعا ترجیح میدم این منفیه این بغل پر بشن، من اینو برمیدارم. اینو میذارم اینجا با 2 تا در تماسه. من یه دونه از اینا شایدم تایل 2 تایی میذارم اینجا. خب از اونجایی که من اگر که قرمز انتخاب کنم این 2 تا امتیازش شمرده نمیشه و خود اون قرمز هم همینطور، و اگرم سبز انتخاب کنم با این ممکن برخورد کنه. برای من سبز رو انتخاب میکنم و سبز رو میذارم اینجا. هیچ سپر امتیازی نمیگیرم. این شاید اولین بازی منه که تا الان فقط من 3 تا تایل شیلد امتیاز گرفتم و یک تابلوی 5 دیگه به موزه سپرده میشه و ارزش تابلوی پورتره میاد روی 35. خب اینجاست که من باید یه مقداری دیگه ریسک کنم و بیام سراغ تایل های 6 و 6. وای باورم نمیشه. چرا باید با تایله بزرگ انتخاب کنی؟ چون هیچ راه دیگه ندارم. شانزده و 14. خب من این تایل رو برمیدارم میذارم اینجا. با یک تایل فقط در تماس هست. برای یک کاشی شیلد 1 میگیرم و این رو میذارم اینجا. این رو میذارم اینجا. فعلا.
خب منم فکر میکنم بهتره که مثلا یعنی بهتره که فقط میتونم اینو بردارم. اینو میذارم اینجا با یه دونه تایل همسان. همقاب در واقع. آره همقاب، آره بهتره. و اینو چه کار اشتباهی نه اونجا نمیخوام بذارم. شاید ترجیح بدم فعلا اینجا بمونه. نگهش داریم. خیلی خوب، پس تابلو دوم لندسکیپ هم میاد اونجا و 6 تا میره جلو و میشه 10. این نشان چکش مزایده در واقع بازیگر فعال یا بازیگر اکتیو رو نشون میده و کسی که در واقع تایل رو انتخاب میکنه از بین یه جورایی منبع بازی. خب خیلی سخت انتخاب. دقیقا. هیچ وقت فکر نمی‌کردم برای یک تایل کوچیک عدد اینقدر بزرگ بیارم. من اینو میذارم اینجا و با یه دونه قاب همسان مجاوره و یه دونه تایل شیلد رو فعلا میذارم اینجا. واقعا دوست ندارم انقدر پورتره بره جلو، ولی مجبورم که اینو بردارم. قطع پورته واقعا خیلی رفته جلو. اینو میذارم اینجا. این با یه دونه تایل در واقع مجاوره و قابشون یکسانه. اینو میدم و یه دونه از این دوتایی ها میذارم اینجا و ارزش پورتره 5 تای دیگه هم جلو میره و میرسه به 40. خب برای تو که خوبه. راستش نه خیلی، و شاید برم به آخری رو هم کنم. و پرست انتخاب. من اینو برم دارم برخلاف میلم میدارمش اینجا با دوتا در تماسه. من یه تایل دوتایی میتونم تایل دوتایی میذارم اینجا. منم اینو انتخاب میکنم و میذارمش اینجا با یه دونه تایل همقاب در واقع مجاوره. این رو میدم و یک تایل شیلد دوتایی رو میذارم اینجا و زرد هم میاد اینجا و 5 میشه 22. خب سه تا 4 با من اینو برمیدارم، اینو میذارم اینجا
این با 2 تا در تماسه با قاب در واقع همسان. یه دونه از این شیلده دوتایی میذارم بالا. خب منم این تایل رو انتخاب میکنم، اینو میذارم اینجا. اینم با 2 تا قاب یکسان در تماسه. من یک شیلد دوتایی رو میذارم به این ترتیب اینجا و یک تایل 4 زرد به موزه سپرده میشه و ارزششون به این ترتیب تغییر میکنه. خب ظاهرا نمیتونیم بازی رو تموم کنیم. چرا؟ چون اون تایلی که من میخوام نیست. خب بیا خود تفریق کنیم. 3 تا تایل زرد، 3 کوچیک و به این ترتیب. آخره بازی دیگه خیلی سخت میشه واقعا انتخاب. چهارده و 19 درست انتخاب کنم. من اینو برمیدارم، اینو میذارم اینجا با یه دونه در تماسه. من یه دونه از اینا رو میذارم اینجا. خب منم این انتخاب میکنم. منم این رو اینجا میذارم با 2 تا قاب همسان در ارتباطه. من 2 تا شیلد یک دونه‌ای برمیدارم. یه دونش رو فعلا میذارم اینجا و یکی رو پیش اسیستانتم نگه میدارم. یک تایل 3 سبزم میره اونجا و قاعدتا میریم برای دور نهایی. شاید این 2 در 3 درسته؟ بله. 2 در 2 نداریم؟ نه 2 در 2. 2 در 2. 2 در 2 این بله اینجا بله میشه. 2 در 2. من ترجیح میدم 3 تا 2 در 2 بردم. منم هم چون جدی؟ باز خود هم نظر بذار یکم تماشاشون کنیم. حتما. و هیچ کدوم به درد من نمیخوره. اینجا وقتی میشه اونجا جاش داد نمیشه در واقع جابجا کرد با یکی از اون چیزایی که توی نه. موزه هست. فقط تو حالتی میتونی کار انجام بدی که نتونی توی در واقع گالریت بگنجونی. ولی مثلا اینجا در حالتی که گالری پرستو هست در واقع باید یا قید اون 3 تا امتیاز آبی رو بزنه اگر آبی رو انتخاب کنه، یا قید این 2 تا امتیاز سبز رو بزنه تو شمارش تابلوها. خب من این رو برمیدارم و میذارم اینجا. این با یه دونه تابلو در تماسه. من این رو میدم و یک شیلد دوتایی رو میذارم اینجا و بازی رو در واقع تموم میکنم و منتظرم که تو. خب منم ترجیح میدم که اینو بردارم. اینو من رزرو میکنم اینجا و نمیذارم توی نقشم. و به این ترتیب این تایل 4 میاد بیرون و 1 2 3 4 تا میره جلو. خب در پایین بازی چون من همه در واقع گالریم پر شده، این تایل امتیاز 5 رو برمیگردونم اینجا. بریم و بیایم تا امتیاز شماری رو انجام بدیم. بورد گیم باکس. خب بریم سراغ امتیاز شماری. اول از همه بر اساس ترتیبی که اینجا قرار میگیره، تابلو پورتره میاد روی ارزش 5، طبیعت بیجان میاد روی ارزش 4، تابلو شهری میاد روی ارزش 3 و منظره میاد روی ارزش 2. طبق چیزی که در رول بوک گفته ما باید تعداد این تابلوها رو بشماریم. از ارزش 2 میتونیم شروع کنیم و ببینیم که چند تا، بله حتما، ببینیم که چند تا در واقع از تابلوی منظره داریم. اون تعداد ضرب در عدد 2 میشه و امتیاز تابلوهای منظره رو میتونیم به این ترتیب بگیریم. فرض می‌خواید شروع کنیم. آره.
خب ما قبلا البته چک کردیم هیچ کدوم از تابلوهای مجاور در واقع دقیقاً. از یک قاب نیستش. در واقع اگر شما 2 تا تابلو داشته باشید که هم رنگ باشن، در واقع از یک موضوع باشن و کنار هم قرار گرفته باشن، توی این قسمت هیچ کدوم از اون 2 تا شمرده نمیشه، ولی ما هیچ کدوم در واقع این مسئله رو نداریم. خب من تابلوهای منظر هم 1 2 3 4 5 تاست. خب 5 ضرب در 2 میشه 10 امتیاز و من 1 2 3 4 5 و 6 تاست که میشه 12. خب در مورد تابلوهای آبی رنگ فضای شهری 1 2 3 4 5 6 تا 6 تا 12 تا میشه 22 تا 6 3 تا میشه 18 تا. او بله 28 تا. بذار خودم 42 شما. من 1 2 و 3 و 4 تا دارم که 4 3 تا میشه 12 تا و میشه هم 24. خب تابلوهای طبیعت بیجان زرد رنگ 1 2 3 4 4 تا. خب میشه 16 امتیاز این 10 امتیاز و اینم 6 امتیاز. منم 1 2 3 4 و 5 تا دارم که مجموع میشه 20 امتیاز و فعلا هم عدد شدیم و بریم سراغ تابلوهای پورتری. فکر کنم پورتری تو خیلی زیاد باشه، نمیدونم چرا همه تابلوهای تو زیاد بودن. 1 2 3 و 4 تا. خب میشه 20 امتیاز که پس رو من باید برگردونم این تایلش رو. 44 میشه 64 بنابراین میاد اینجا و من 1 2 3 4 5 تا 25 تا فکر کنم بیشتر نمیدونم چرا 25 و 44 میشه 64 و 69 که در واقع میام اینجا قرار میگیرم. خب این شمارش تابلوها بود. در وهله بعدی باید تعداد شیلد هایی که توی این کاشی های دکور هست رو بشماریم که باز پرستو تو شروع کن اول. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 تا به پرستو در واقع میاد روی 34 84 در واقع. آره. و من 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 تا که من میام روی 83. در قسمت بعدی که من احتمالا که از این قسمت امتیاز خیلی زیادی میگیرم، شما یک ردیفی رو در این قسمت دارید که به اسم آیلاین دارید، در واقع خط دید مشخص هست. از با ارزش ترین تابلو اگر توی این محدوده داشته باشید به ازای هر تابلو 3 امتیاز میگیرید که پرستو فقط 2 تا داره. 2 تا 3 امتیاز میشه 6 امتیاز که در واقع میره روی 90 و من 1 2 3 و 4 تا دارم که 12 امتیاز میشه و میام روی 95. نکته بعدی که در واقع به خاطرش امتیاز میگیریم گالری پر شده هست که من یک 5 امتیاز براش میگیرم و میشم 100 و اگر که این گوشه ها خالی مونده باشه برای هر کدوم 2 امتیاز کسر میشه که ما هر دو گوشه ها رو پر کردیم و اگر تابلو باقی مونده ای باشه که شما نذاشته باشید یک امتیاز هم برای اون کم میشه که باز ما در واقع این حالت رو اینجا نداریم. بنابراین با اختلاف باقی مونده که این محسوب نمیشه که نه اون رزرو، اون بازی اون در واقع تابلو رزرو هست. یه دونه تابلو میتونه اینجا رزرو بمونه. اون تا حالتیه که در واقع غیر از این تابلو چیزی مونده باشه. بنابراین با اختلاف 10 تا من برنده بازی شدم. عالی بود. امیدوارم که از این گیم پلی خوشتون اومده باشه. لطفاً تجربیاتتون رو از بازی آرت سوسایتی با ما در میون بذارید تو کامنت ها و اگر که دوست دارید که بازی های دیگه ای رو در حالت گیم پلی براتون ضبط کنیم حتما به ما بگید. خوب باشید.